کاری بود کردین آخه؟ چرا اینجوری رفتار میکنه؟ مگه حمیده خانم چیکارتون کردن؟ خودم بتونم یه زمین بگیرم برای خودم و بچه‌ام برم یه جای زندگی کنم. باز کن پر. سلام خوبه. این لباسم من توی اساسم مانه؟ پس بس شیرینه نه؟ نه نشد بریم بشوری شد. گفتم به اینا کثیفه بره بشور بعد بیا بالا. بشین شو خواهیم پارکی من نه بیان. خب نه پارکینگ این بنده خدا میخواست وسیله‌اش ببره بعد دیگه نشد. گفتم آبم میرسه زیرشون بور میگیره نمیشه. حالا اینا نداره یه آبشون بکش بشورشون. یه چه کاری پیش اینه بسیری سیتینه بسیرو؟ نه حوصله ندارم میگم اینا کثیف بودن. چه کثیفه اینه همش تمیزن. چی تمیزه؟ چی تمیزه؟ پتوله بسیری من خاچر پتوله بسیری من خاچلی رو. چه کنی اینا رو؟ تا بروش برو بالا. برو ببینم اصلا برو. هل کن اینا رو برو خاک اینا رو برد بشور بعدم بیا. این پتوال تمیزن مو چطور نگم یا خالی آبشون بیارم. بشور بعدم بیا. من هم دختره چکار کنه کوش. چرا نمیدونم الان تشخام برم حالتش. خب بشور بیا اینا برد بره بشوره چی میخواد؟ هیچ چه کار پس یه چنین کنی اصیله اصلا چه نکنی تو. خب میگم کثیف بودن. ایوان تمیزه نیره چه کثیفه اینه 5 سالمون باعث سالمون پتوله لازم پامون. اینا خوابیدن پر خاک بودن اونجا پهن بودن. اینا کثیفه ببره بشور بعد بیا. ایوانش واسه دومانی حیاتشون میشون. حیاتو میخوام بدم اجاره. حیاتم بده اجاره. خونه وقتی دست مستضر باشه خب حیاتم مال خودشه دیگه. ده دقیقه اینه شوران باشه. قبول نمیکنه ولش کن. اونه برون شامورو نیواسی میرو با تایی اعصاب خورد کنی. خب حالا دیگه نمیخواد یا بگه ناز کنی. خب بذار 20 تا بار همونجا تو حیات ناز بشوری. کنی. ها چیه؟ خودش زنش فقط بلده لافه بگیرن ناز کنن. حوصله نداره خب میگم کثیفم ببر بشور بعدم بیار. شوشو. بهش بگو بر کوش زنت کوش. تا برم به دینش بردارم بیارمش. بگو بیا اینا رو بشورم کنه. اینه این کارم مکن. ها چیکارش کنم؟ خب میگم اینه کثیفه. پتولی مای بود سر موزر پامون. من اون انداختم رو تو اینه کوچه تمیزه. میگن تمیزشو کن بعد میاد از کسی که خوشه نه برو برده بیارش سه کن. آی چیزه دیگه دوباره باش این نکنی باش خوب او این تا واسه وقتی توی این کارا به سر میره میخوای دیگه چه انتظار داره میگن لباساتون رو بشوریم بیاریم بالا بعد میاد چیکار کنم از دست اینا اپراتور تا برای میرم اصلا حمیده اومده یا نه سر کار بیم
سجا ستش سجا داره بازی میکنی؟ نه خوبی؟ چکار کنی؟ دوست؟ دوست کجا بود؟ چیه بود؟ ها؟ عکس بچه خوب من بود حمیده خوبی؟ و چه حقی اساسا نمرداشتی بردی؟ پس یه بار میگم بره خونه زنی خباب! ده حق نداشتی درس استیکر ببینی. سیچه هونه بخوالیو خود خجالت نکشی سیزه پرشم گترم چردی ده با آزاده چی کارش کردی؟ ده گاه کردی نی تی زنده کنی بفرما برای تی داد زنده کن من نیام یعنی چه نیام؟ قشنگ صحبت کن دیگه چه؟ به همین نوچه حفظم ده بسته بسته هر چی حفظه شما دستی شای چشم بسته من ایام این تا زنده بخوالیه بدوه نم کو پشتیه نم کو پرشه نم کو وسیله بگم جمع چه بره برو دیگه چه؟ نباید کار کردی خانم را تو برای شما این کار کردی به خدا من گفتم ولی گفتن تو دخالت نکن به تو ربطی نداره داد بیداد نکنی یه خانم براتون بونه کسی چشم رو ربطی نداره اچه خستابی از زنده برای سر حق نداری تو با هم زنده کنی ایران کی من درست بنده کرد؟ کنم ایران کی درست کرد؟ با کی من ازارش درست کرد؟ کرد. خب بچه ده جلو این بینندیت همه چی ندویدم این بینندیت عزیز ما خانم کار کردم پیل بیدم دام پیل حسین مرغن مفرود داد پیل نظام زادن خانم اپراتور داد بینندیت که من کردن ده بار ازار خونه ده هیچی نشرفیستیم وقتی بدلیه و تو هیچی نیستونی همش خون خریدی کنم با پیل یوتیوب هم ازار خونه ایدم این کارش که کردی چه نه؟ یعنی همش تجربه بعضی موقع تخم مرغ بیاری با هم ایران ساختیم هر دفعه کوبی مسترم فقط هرچی بیننده پیل عزیز خواهم به درکاری هرچی خواندم این بیننده عزیز مکن هرچی پیل بی ما خرج ایران نشیرم دسته بسیارم با هم کارچت با هم کار با چه هم کار الان برو درست درآمد کن یوتیوب هم الان برو درست کن باشه رم درست برو درست کن. الان تو بفرما درست این وسیله همه شی برام ایران هم میگم دست میدونی چسیده ما یعنی یه زنی هنده باید بزنی به تنه یعنی خیلی بدون باید رسامیتینه هیچ وقت باید حامله نیو بیرون نه رسام شدید سنه الله خواستم این هم نبرم ولی همین نمیبرم گوه خیلی دست رسیده ببین این نقاید سامساده دام اومد سریشون تو چی سری؟ یواش صدا کن هیچی مردم نسید. میرین یواش صدا کن میخوام یواش صدا نکنم درس رسیدگی به من بیا برای سر رسیدگی به چند که بیا اساسا شیخان بردارم بارم هی با همه درس کرچک رسیدگی به حق نو بعد درس زن رسیدگی درس رسیدگی به من رسیدگی به منه درس رسیدگی به من برای سر میخوام این که بایستی در هی میرید خندان پر بود میخوام بخند میرید خندان پر بود جون نداری یعنی باید سقطت بیام بی شور بی شخصیت وسیله مسیچه جمع کردی پتوی مسیچه بردی پشتی مسیچه بردی دی خبره پیدایت برد بدی حق نداری با هم میتونی زنده کنی من برده کنم من برده دایتنم الان با و فکر ما بود من بچه میشتم منه ولی هیچی حالت نی دیگه بخوری مکن بوانش برا بسر میخوام بخوری مکن بشی مطلق ما تسونم برا بله هر گوی خیلی بخور اگه بدون اسلام تیچه نمی هیچ زحمت حامله نیابیرم الان قلبش تشکیل رو بیده هرچه رفتم سردشی چردم گناه کنم بتونم به دنیای آن خون زرد شو کنم ولی دلی خوام باید زندگی کنم اصلا من رفتم سر کار اومد تا اونم خالیه سی چونه اما چند بار مثل سگی بعد نگم که وسیله رزم کنیم برای هی گوی نه نیام پیدوی تو رفتم سر کار خانم پراتو برگشتم تا خونه کلم خالیه خانم پراتو من رفتم سر کار قصد کوفته از صبح رفتم تا شب اومدم 3 تا رفتم پما باید بیام هی خانم اپراتوری گیری پما من سر کار بیام این چی دلی بیرم پته چه داری؟ سر کاری رای همه شی بیدیه دوید به دکوریل من خون خانم اپراتور نمی باید پیلر یوتیوب موده ای بی نمیت کشکیت دی ولی با کی نیگو دا؟
ورید میآوردم. 10 میلیون کارتون بی دیشه بهید. مرغل افراطی دی و حسن خانم آپراتور هم پیل نظام خب یه بدهکاری کی بی؟ بدهکاری خود بی. خواستی تو گفتی من بدهکاریت نهیدم. بدهکاری خود بی اینا. گفته میدی ولی مثل هیچ وقت نگفتم به تو. خانم آپراتور نکن وقتی گم ولی صابره سر شما من بریم بیرون باز میکنیم. برو بچه. گم ولی صابره برو. جلو بچه قشنگ حرف بزن. بچه رو که نداره. بچه که نمیشه چه هر رو باید زر ببینه. قبلا زرا خانم بیتونه میشه سیبونه الان هم تونه. ایگون با من نخواست زندگی کنی ارت زندگی کن گوی همون زندگی کن. برو بازی کن برو. ارت زندگی کنی همون زندگی کن ابراسی. ایران کومه بیابون چادری زنه ولی میام دوید. چادری دوید زندگی. تلو خوبه. ولی تا ایرش به درس کار با مو بچه رو مثل برده هر. اگر به خوی اومه اگر اومه به زور وردانو میبرم اینا می سر همیشه هیچ بازی کنم. کاری نداری. هیچ کاری نداری نه؟ بس یه تا چند بردا بیا. اینه زن کن. وقتی اتفاق ولی صابره ولی خوردشون کنم همیشه. زمو. میگم یه واسه حیوان حیوان اگر مثل آدم اومه اگر نومه اوسه داخل تو دونی چه خبره فقط تا سوا فرصت تا سوا چه بفهمه سامپوتره هیچ وقت ازدواجی کردم خدا لعنتت که آشتی میکنی خوب میشی خب شما الان یکم اعصابش خورده بود دوستتون داری خب شما ناراحت نباشی من فقط برای فرشا و پتوها و پشتی ها ناراحت شدم چون اومدم خونمون رو دیدم خالیه ناراحت شدم شما ناراحت نباشی خب باشه عزیزم همینجا بشینی تا بیام یه چی هم براتون درست کنم بخوری خب؟ بیاد اینجا بخورم الان غذا درست میکنم میارم بیرون براتون خانم واقعا من شرمنده که هیچ کاری نمیتونم براتون انجام بدم به خدا دیروز خیلی گفتم ای کاش به حمید خانم میگفتین حتی مادرشون میخواستن منو بزنن و گفتم به تو هیچ ربطی نداره دخالت نکن چون که
آقا ابوالفضل شوهرتونم بهم میگن دخالت نباید داشته باشم و واقعا من شرمنده که نمیتونم براتون کاری انجام بدم. خواهش میکنم طوری نیست خانم فاطمه شما، من کل دار و مدارم همین کاناله. من فقط میتونم با همین کانال درآمد داشته باشم. اجاره خونه رو با همین کانال میدم، پول آب، گاز، برق. فقط خودم میرم کار میکنم که برای بچه‌ها خوراکی بخرم. درسته با همین جا رو ساختیم، خیلی نباید این رفتار با من انجام بده. یه خسته شدم پیش زهرا خانم، اینقدر بدبختی چشیدم، گفتم الان یه زندگی آروم داشته باشم. میدونم شما هم درک میکنم خانم آقراد، من چیزی شما نمیبینم. خیلی تغییر کرده، خیلی بد شد. موقع خیلی خوب. الان بهت میدم مامان. دلم خیلی پره، فقط نمیتونم جلوی بچه‌ها جلوی کنم. میگم گناه دارم. نه اونا بذار بشورم مامان. درمان نکردی مامان، بعد با هم خوب میشیم، آشتی میکنیم. یه چند اعصابش خورده، بعد خوب میشه، تو ناراحت نباش. باشه مامان، درمان نمیکنه، قربونت برم. ما با هم خوبیم، تو ناراحت نباش، پسر قشنگم. رازش کنی چه پرشا رو بیاره. اون شب نمیدونم بچه ها کجا بخوابن. من نمیدونم حرف منو قبول کنن، چون همیشه به من میگن که به شما ربطی نداره. الان اعصابش خوب وقت میزنن شما برید اونجا شاید رازیش کنید. باشه عزیزم، من هر کاری میکنم که شما حالتون خوب باشه. من دوست ندارم شما ناراحت باشی. خیلی ممنون. من اینجا رو تمیز میکنم، این ظرفا رو میشورم. شب پتوارما پشتیامو بیار تو بچه‌ها، میدونم شب کجا بخوابن. باشه عزیزم، گناه من دارن بچه‌ها. الان میرم پیششون و خب سعی میکنم که راضیشون کنم پتوها رو بیارن. دستتون درد نکنه، میزنم شما زودتر برید. باشه عزیزم، باشه. خیلی ممنون. اصلا میرم، خدا نگهدارتون. شهرها آقا ابوالفضل راضی بشن و وسیله ها رو بدن من برای حمیده خانم ببرم. خدای با امیدی تو. منم در باز کنه آقا ابوالفضل. سلام، خوبین؟ سلامتین؟ آقا ابوالفضل اومدم باهاتون صحبت کنم حقیقتا. در مورد حمیده خانم. ما صحبتمون کردیم مگه کاری بود کردین آخه؟ چرا اینجوری رفتار میکنه؟ مگه حمیده خانم چیکارتون کردن؟ شما که همیشه کنار هم بودین. باید بیاد اینجا کمک مادرم کاراش انجام بده، همین. خب شما دارین به بدی اینو میگین. حالا من دارم هیچ صحبت کنم، اگه میخوای بیا داخل، اگه میخوای برو پیشم میده. نه من میخوام باهاتون صحبت کنم. چون فعلا کار دارم. مشکلی نیست، میخوام صحبت کنم. خب الان فعلا پیش مامانم صحبت نکن. بذار تا ما صحبت داریم حرفمون رو بزنیم. بیا داخل.
چرا شما دوباره اومدین؟ چرا اینقدر شما ارسم میدید؟ چی شد؟ ها؟ چی شد؟ من قرار نشد این زنه برداری بیاد لباساشو بشوره. رازیش کنه بردار میارمش. نکنه به حرفت گوش نده داره؟ نه من یارمش. هر طوری یارمش. تا تو برای لیاقتت همین زنه. یه همون روز اول بهت گفتن این برفت گوش میده با 2 تا بچه گولت زد و اصلا حالا دوباره هر کاری داشت میخواد وای بیا همین رو همه کار دیگه میکنه. آره همه کار رو انجام میده. موقعشو به حرف من گوش نمیدی حالا بخور بیچش بهت نگفتن اصلا این زن رو ولش کن با این 2 تا بچه نکنه واقعا تو دوشاریشو کنی میری سر کار و بچه ها رو صرف کنی به حرف هم گوش نده میگم یارمش سته من نقرار نشد بری بیاریش خب الان نومه الان نومه سیچه نو ببین تا همه برن این فرشه رو بشورم از همه حالا بعد تو فرش میشونی؟ اونو بچه هاش کسی پیش میکنه تو فرش میشونی؟ میخوام بیام پنج شو میری رازیش کنم تا بیام به حرف هم گوش میدی تو بری به حرف اون گوش میدی که 2 تا بچه معلومی مال چیه چرا قیاس میدی تو برای چیز لباس ها نمیشوری فرش ها نمیشوری اون خودشو بچه هاش کسی پیش کردن خب ما هموری بیام همه ما هموری زندگی کردیم زندگی کرده و تو بیادبی نمیشه تو بچه هاش خودش کثیف میکنن بچه هاش کثیف کنن تو میخوای بری فرشاشو بشوری؟ میگم رازیش کنم بیام میخوام رازیش کنم یا همین رو تا کار رو انجام بدم اجازه من بخواد تو جاتا بیاد بگو دست در نکنه این التماس کنه وقت این چیزم طلبکاره خانم برو فرشاشو بشور تا لیاقتت همینه برو فرش برام بشور تا برای فرشه بشونم تا خوش گابون ثواب همشون حق نداری دست این فرشا رو بزنی یعنی بیانت تیکه پارشون کن آتیششون کن تو کار نداشته گرم دومه با خودش فرشاشو حیاتشون میگم با و خودش چه ربطی داره میخوام ایشون بشون دیدی چقدر پروره وقتی تو اینجوری جواب بردی لیاقتت همینه که تو بری فرشا رو نمیشونی بچه‌هاش کسی میکنه وقتی بری فرشا رو بشونی کامیشونشو پنج شو کنم میره تا اوسن میدونم راضی کنم میارمش میخوام راضی نشه تا 100 سال سیام میگم برای چی تو فرشا رو نمیشونی دوباره یه سی میره از من میره سر کار دوباره براش کسی میره بچه‌هاش رو وقت بده و هر کاری میگه به حرفش گوش میدی حالا فرشا باش بشون تو کار نداشته برو بشین تو بشین چیه؟ داره انداخت پلا آقا ابوالفضل چرا دارین این کارو میکنین؟ این کار اصلا درست نیست. به خدا بچه‌ها گناه دارن، حمیده خانم گناه داره. الان امشب هیچی ندارن که روشون بندازن زیرشون وای بندازن. بیان اینجا زندگی کنه خب این پیش درست مامانم، نیست. کارش اصلا این ندارم. رفتارشون من نخواستم جلو مادرتون چیزی بگم. چون اگه میگفتم یا میومدن منو میزدن یا میگفتن دخالت نکنید. ولی من از شما توقع ندارم. حمیده خانم گناه داره، اینطوری نکنید. میگم من تا آخر عمر نمیتونم اونجا زندگی کنم با حمیده و بچه‌ها با یکی هم باشه از مامانم خودش تنها پرستاری کنه و این نباید با کسی باشه بالا سرش خب حمیده خانم الان حامله است و شرایطی نیست که بخواد بیاد به کسی کمک کنه. بنده خدا گناه داره. بعد همینجا زندگی کنه خب چون مادرتون رفتارشون خود درست نیست، دوستشون نداره، مگر نه حمیده خانم که دوست دارن. من میارم شما نگرانش نباش خب من اومدم واسه همین پتوها رو میخواستم ببرم. امشب بچه‌ها که نمیتونن روی این قالی خشک بخوابن که. این درستش نیست. یه شب که بخوابن فردا خودشون دیگه میان شما هم برو من میخوام پتو رو بشورم این کارتون واقعا اشتباس آقا ابوالفضل. نکنین اینجوری، این درستش نیست. حمده خانم اینجا چه تقصیری داره؟ بچه‌ها اینجا چه گناهی دارن؟ چرا اینجوری میکنید شما؟ من به خاطر خودشونم برای خودشون دارم کارم خب این درستش نیست، این راهش نیست. اینکه بیاین پتوها رو بردارین بچه‌ها تو سخت زندگی کنن این واقعا درستش نیست. من دوست ندارم. راهش هم من باید تشخیص بدم نه شما که چه راهی داره باشه من دیگه هیچ دخالتی نمی‌کنم ولی توقعم از شما نداشتم. ممنون خیلی زحمت کشی شما ولی بذار ما کارمون رو انجام بدیم خودمون بدیم چیکار چند بار گفتم تو کاری که به تو مربوط نیست دخالت نکن من فقط دوست داشتم حمیده خانم و بچه‌ها اذیت بشن این وسط. من خودم میدونم چیکار کنم باش خودتون میدونید.
دستشویی سرت برو دستشویی. چی مامان؟ مامان فردا میام پتوهامونو و سیبامونو میارم، ناراحت نباش. سترش تو ناراحت نباش قربونت. خب در رو خاموش کنیم بخوابید مامان. مامان برام باش. سرم درد میکنه، حوصله اصلا ندارم. چینو دیگه درست کن. اصلا بخور نکرد. دیر دیگه شدم. بریم تو مامان. دش بسید داشته باز کن. فردای مهد بندم به ماش. خانم تو دیگه نیومد حتی یه سر بزنه. دیگه بچه ها پتو ندارن، نگناه دارن. اول اینجوری نبود اولاش. من فکر نمی‌کردم اینطوری بشه. خیلی تغییر کرد. باشین چی بشه که خودم بتونم یه زمین بگیرم برای خودم و بچه هم برم یه جای زندگی کنم. زیاد نخوردن خانم براتون. این اعصابشو چون خوب شد دیگه هیچ نتونستم بخورم.
خاموش کن تا بخواد. سرم درد میکنه. درد باز میکنه. چند در باز باشه مامان بعد من در میدم. روشن کنی؟ جرده آخمش میشه بچه. چرا؟ فردا نقاشی به چشم ما خیلی سرم درد میکنه. میخوام تا من لباسم رو عوض کنم. این لباس شما بخوابید تا من لباسم رو بشورم برای فردا تمیز باشه.